حالا من وهابی، شما اگر آدم بودی انسان بودی حداقل مرا وهابی نمیگفتی. من هرچی باشم، مثلا به قول شما جاهل باشم، نادان باشم، اما وهابی این دیگر با کسی به من وهابی نگفته. اما خامنه‌ای اگر عالم هست برادر بزرگوار من، اون دلیل علمش من از شما طلب ندارم چون شما معذوری. اون کسی که بلده اون دلیل علم خامنه‌ای را برای ما نشان بده. اون کسی که استاد آقای خامنه‌ای بود آقای منتظری بود. آقای منتظری گفت که ایشان اهلیت مرجعیت ندارد، اون استادش بود، خود استادش شهادت داد. و اون کسی را که شما امام میگویید یعنی آقای خمینی، نامه ایشان موجوده که خود آقای خمینی و آقای خامنه‌ای در مسئله ولایت فقیه گفت که شما بدیهیات اسلام را نمیفهمید. گفت این از بدیهیات اسلام و شما این بدیهیاتش هم حتی نمیفهمید. اون زمانی که آقای خامنه‌ای رئیس جمهور بود. لذا برادر بزرگوار من، یکی آقای خمینی شهادتش موجوده که خامنه‌ای حتی بدیهیات اسلام را نمیفهمد، و یکم شهادت آقای منتظری که استاد آقای خامنه‌ای بوده، و خود آقای خامنه‌ای در زمان ریاست جمهوری خود، در زمان یعنی بعد از انقلاب، شهادتش موجوده که میگفت من مقلد آقای منتظری هستم. خود این یک زمان مقلد آقای منتظری بود، شهادتش موجوده. یک وقت انشاءالله دلیلش هم برای سندش هم براتون ذکر میکنم که خودش یک زمان اعتراف میکرد که من مقلد آقای خامنه‌ای هستم، خمینی هستم. زمان ریاست جمهوری خود میگفت من مقلد آقای خامنه‌ای هستم، خمینی هستم. همون زمان هم اعتراف کرد که من مقلد آقای منتظری هستم. اعتراف خودش موجوده. حالا انشاءالله دلیلش در آینده من آماده کنم براتون نشان میدم. اون بله اون دو نفر که مرجع تقلیدش بودن خودشون شهادت دادن که آدم نافهمی. اما من برادر بزرگوار من در حد بقیه علما نیستم. شما نیستم. من نگفتم شما باور بکنید و من اینجا اصراری ندارم که شما باور بکنید. باور نکن، شما بگو نیستم. الحمدلله. شما یک مرد پیدا بکن در بین علمایتان. من خیلی عالم کوچیک، عالم خیلی ضعیف، اصلا عالم نیستم به قول شما. شما برید یک مرد پیدا بکنید در علمای ایران که بیاید با من اینجا صحبت علمی بکند و اون ادله انقلاب شرعی هست. یک انقلاب کردید شما، شرعیت انقلاب را بیاد اینجا، ادلهش را بیارد برای من. ولایت فقیه را بیارد که ولایت فقیه چه صیغه‌ای هست که شما روز تا شب شعار میدید ولایت فقیه، مرگ بر ضد ولایت فقیه میگویید. این ولایت فقیه مشروع بودنش را ثابت بکنید، اون وقت معلوم میشود. من این عالم خیلی کوچیک، اصلا عالم نیستم، اما مرام قلابی زده ام، بلد نیستم. بله هیچی بلد نیستم. خب چرا یک مردی بین شما پیدا نمیشه؟ چرا یک مرد بین شما نیست؟ چرا آقای قزوینی که این میگه آیت الله دکتر قزوینی، هم آیت الله هم دکتر، اونقدر اونجا ما برایش نوشتیم پیام که بیا مناظره بکن، بیا. چرا حاضر نیست یک بار مناظره بکنه؟ ها چرا حاضر نیست؟ بله چرا حاضر نیست مناظره بکنه آقای قزوینی یا غیر آقای قزوینی، دیگر از کسان جماعت شما؟ چرا یک مرد پیدا نمیشه بین شما که با من مناظره بکنه؟ من عالم خیلی کوچیک. خب برو بیا کسی پیدا بکن که جواب این کوچیک، عالم کوچیک، طلبه کوچیک، اصلا طلبه نیستم، تا اینا قلابی بستم. برو بیار خب یک کسی. بله شکر خداوند متعال. بله با فحش دادن، با این که تو بیا اینجا شعار بدی که تو جوجه ای، تو اینا، با اینا من نه جوجه میشم نه چیز دیگر میشم. جان من برو علمایت را بیار، بگو این اصلا این نمیفهمه، هیچ بلد نیست، بیا جوابشو بده. بیا این خوب آبرویش رو ببر، از قرآن از کتاب حدیث بهش نشون. اونجا حدیث ببین، اون حدیث ببین، ولایت فقیه اونجا نوشته، ولایت فقیه اونجا نوشته. خب یک مردتون پیدا بشه آخر. شما این همه عالم دارید ها، این که بیای فقط فحش بدی و اینا که جایی را نمیگیره. بله اگر من گفتم انقلاب غیر مشروعه، دلیلش آوردم ذکر کردم. اگر گفتم آقای خمینی در علم ضعیف بود، دلیلش را ذکر کردم. گفتم برید کتابش را ببینید، سخنانش را ببینید، سخنانی صحیفه نور آقای خمینی را ببینید. کسانی که شک داره در حرف من که من میگم آقای خمینی مجتهد نبوده، برید سخنانی ایشان را در صحیفه نور ببینید. سخنانی ایشان که در نجف بوده، در حوزه بوده تازه اون زمان، ببینید اونجا. این مجتهد اینجوری صحبت میکنه؟ کدام حرف علمی را شما در کلمه آقای خمینی را ببینید شما در صحیفه نور، مجتهد اینجوری صحبت میکنه؟ کجاش اجتهاده؟ شما را خدا. من چند شب پیش صحیفه نور، اسمش گذاشته صحیفه نور، شبیه اسامی کتاب های بهایی ها.
کتاب های بهایی ها هم و کتاب های قادیانی ها. غلام میرزا احمد قادیانی ادعای نبوت کرد در هندوستان، اسم کتاب خدا گذاشته انوار آسمانی در مقابل قرآن کریم. اون بله اون باهایی هم چند تا کتاب دارن از این قبیل، نمیدانم اون هم همش نوره، نور فلانی نور فلانی، صحیفه نور. اینا صحیفه نور رو ببینید، صحیفه ظلمت کجاش اجتهاد جان برادر. اگر آدم بگرده در صحیفه نور که حرفای خلاف مذهب زیاد پیدا میکنه. اگر من یک حرفی گفتم برادر بزرگوار من اینجا، همیشه با دلیل صحبت کردم، نشان دادم از شیعه، از بر علیه عمریه صحبت کردم، از کتب عمریه نشان دادم، بر علیه جماعت دجالیه صحبت کردم، از کتب شیعه حدیث و روایت آیه قرآن کریم نشان دادم. من بدون دلیل هیچ وقت صحبت نکردم. حالا شما جماعت میفرمایید دلیل من باطله، خب یک مرد پیدا بشید، یک مرد. آخر شما بگید شبکه های شما، مؤسسه های شما اینا کجان که بیاد با من مناظره بکنه؟ من خیلی عالم ضعیف، اصلا عالم نیستم. بفرمایید.